سلام علیکم. سلام علیکم. ماشاءالله بیایید. من حمیمتی اجون شدم. پس باید بیایین هر کدوم یه بوس به من بدی. احوال چطوره سردار؟ آزاد نمیخواد بره، خودم میشینی. اسمتون چیه خانم؟ نه حنانه. درنگه سفید آبی گه برو یا خونه گه. من که پاره دستم مشکم خوب نوشتی مشکم هم ایدیدم چون پره ماشاءالله ماشاءالله ماشاءالله. بابا جون ینگوز انگشتر میخوام. کی بهت گفت اینو بگی؟ بابا جون کی بهت گفت؟ عبا؟ این عبا رو من عبا چجوری برم بس بالاخره کار به قبا و اینا. ماشاءالله قهرمان بود. قهرمان بود. بله میدونم.